این بار این بار این بار این بار برنگرد. تو باهاش حرف زدی؟ آره حرف زدم. عذرخواهی رو گفتی؟ آره گفتم. قبول نکرد؟ اتفاقا زودم قبول کرد. گفت بهش بگو که بخشیدمش. به خدا قسم که بخشیدمش. بعدم کیفشو برداشت و روش اون طرف کرد و رفت. میدونی من راستش کل امروز رو با محوش بودم. باهاش غذا هم خوردم. تو دانشگاه هم بهترین دوستم بود. صبحانه نمیخوردم که با اون بخورم. یادت نیست؟ برای همین دوتامون صبحا تو بوفه میشستیم. خیلی باهاش کیف میکردم. ولی امروز حس میکردم نشستم و با یه دروغگوی مکار دارم غذا میخورم. داشتم میومدم گفت یکم دیگه بشین. وقتی نشستم همینطوری هیچ سوال پرسید. چی پرسید؟ بهم گفت منو یکی گول زد که عشقمون اینطوری یادم رفت. ولی آخه دانیال چه شده؟ یعنی چی؟ یعنی برای چی دانیال دیگه دوستم نداره؟ برای چی دوست داشته باشه خب؟ مگه دوست داشتن الکیه؟ یعنی فرار کن بعد تا وقتی که دوست پسرت یه لحظه سلمان، به سوالش فکر کن. با عصبانیت به جواب نمیرسی. درک کن داره چی میگه. اون میگه دانیال سهم خودش از عشق و نگه داره. چی میخوای بگی؟ باشه فکر کن. یادت میاد اوایلش اصلا براس مهم نبود که چه جوابی به پیامکات میدادم؟ یادته؟ هر ترم میرفتم ازت شکایت میکردم. رفتم پیش رئیس دانشگاه گفتم من از این پسر میترسم. همه ی پیامکاتم خوندم. آره رئیسم گفت برم تو اتاقش، هرچی فوش بلد بود نثارم کرد. روز عقدم در گوشم گفت ببخشید. عقد و ول کن، رو همون جایی تمرکز کن که من عاشقت نبودم. یادته به دانیال گفته بودی دوستم نداره؟ خب نداشته باشه. یادته؟ آره یادمه. اینم بهش گفته بودی که من که عاشقشم، همین برام کافیه. اگه غلط میگم بگو. نه درست میگی، همینو گفته بود. خب چرا اینجوری گفتی؟ اگه عاشق نبودن من هیچ تأثیری روی عشق تو نداشت، عاشق نبودن مهوش چرا روی عشق دانیال اثر داره؟ خب میدونی تو خیلی باهوشی. جدا؟ راستش نیستی. گفتی من باهوش نیستم؟ اوه ناراحت شدی؟ ببخشید عزیزم. برای چی گفتی؟ بگم باشه. ما چرا ازدواج کردیم؟ به خاطر اینکه منم عاشقت شدم سلمان. خب چه لزومی داشت ازدواج کنیم؟ یعنی که ما دوتا عاشق هم شده بودیم همین کافی نبود؟ این چه سوالیه سلمان؟ یه رو بدارم سخنرانی تو گوش میدم. من گفتم این چه سوالی عایشه؟ باشه بگو. چی بگم؟ سوال کردم جواب بده. ما برای چی عقد کردیم؟ چون از لحاظ اجتماعی و مذهبی برای کنار هم بودن معتقد به ازدواج. معتقد که هستیم. خب این وسط چه نیازی به عشقه؟ راستشو بگو، اینا رو از کجا خوندی؟ چندین روز دانیالو دیدم، چند روزم از مهوشو. دارم بهت میگم اگه عاشق هم باشیم برای چی ازدواج میکنیم؟ اون روز مردم رو جمع میکنیم، به همه میگیم ما همدیگر رو انتخاب کردیم، از این به بعدم هیچ کس دیگه نمیتونه ما رو داشته باشه. درست نمیگم؟ درسته، اما برای این اماهاتم جواب دارم. اما اون یه اشتباهی کرد. اون یادش رفت که برای کنار هم بودن یه برگه اجتماعی و اعتقادی رو امضا کرده بوده، ولی برای یه گزینه بهتر زد زیر تعهدش. اونو نابود کرد. اشتباه کرد. عذرخواهی هم بکنه، جونم بده، دیگه نمیتونه اون زندگی اولو داشته باشه. اینجا قدم به قدم گزینه است عایشه. این نشد یکی دیگه.
فردا منم از یکی خوشم بیاد، تو هم عاشق یکی دیگه بشی، چند روز بعد منو میبینی و به هم میگی اشتباه کردم. منم میگم اب نداره، برو خونه، منم میام. دوباره من اشتباه میکنم. خانم عایشه سلمان ابراهیم، زندگیمون اینجوری پیش نمیره. وای. حالا من دارم تعهد اجتماعیشو میگم یا بخش مذهبیشو. هنوز از عشق حرفی نزدم. عشق بازی نابیناهاست. تو این بازی به جز همدیگه هیچی رو نمیبینی. ولی اگه یه دفعه یه طرف یکی دیگر رو ببینه، چشم اون یکی هم باز میشه. چشای دانیال باز شدن عایشه. دوباره برای مهوش نابینا نمیشه. چطوری بدون من خوابت میبره؟ قبلا خوابم نمیبرد مامان. وقتی رفتم پنسیون اوایلش بیدار میموندم. عزیز دلم، برای همین کارنامه‌ام بد بود. بعد وقتی هانیه خانم فهمید که مامانم رفته، منو نشوند و بهم گفت که 1000 تا بچه تو این دنیا هستن که مامان ندارن. تو به هانیه خانم گفتی که مامانت مرده؟ گفتم که مامانم هست ولی پیش من نیست. اون باباتو میره میبینه؟ نه، فقط پشت تلفن حرف میزنه. هر روز؟ هر روز نه، بعضی وقتا. الان دیگه تلفنی هم حرف نمیزنن. چرا؟ گوشیش همش خاموشه. 2 روزه دارم زنگ میزنم. برای چی تو زنگ میزنی؟ همینطوری ماما، خوب ازش خوشم میاد. از من خوشت نمیاد؟ نه بابا، شما که مامانمی. پس چرا به هم زنگ نمیزنی؟ از دستت ناراحتم دیگه. تا کی ناراحت میمونی؟ راستشو بگم، تو وقتی بابا از دستت ناراحت باشه برای چی میخندی؟ میدونی یه روز چی شد؟ اون موقع که خونه قبلیمون بودیم، شما اون موقع رفته بودی. بابا شب اومد، بعد بلند داد زد مهوش مهوش. شما هم تا حالا صداش کردی مامان؟ نه دیگه. بعدش گریهش گرفت. من میدونم برای چی گریه میکرد. برای چی گریه میکرد؟ برای اینکه الان دلش برای ما دوتا تنگ شده. تو پانسیون زندگی میکنه. آره میدونم. خب برو ببینش. هر روز؟ آره هر روز. گفت ببخشید. وقتی گوشی رو قطع میکرد گفت به بابات بگو ببخشید. شما میگفتیم وقتی یکی عذرخواهی کنه دعوا تمومه. به شما هم زنگ زده بود؟ آره زده بود. بهتون نگفت ببخشید؟ چرا گفتش؟ خب بعدش چی؟ وقتی عذرخواهی کرد دعوا تموم شد. وقتی که بزرگ شدی میشونم تو بهت میگم که من و اون هیچ دعوایی با هم نداشتیم. ما با هم دیگه یه ارتباط قوی داشتیم که قطع کردن اون ارتباط گناهه. وقتی اشتباه میکنن میگن ببخشید. وقتی گناه کنن با ببخشید گفتن نمیشه بخشید. یعنی هیچ وقت نمیبخشیدش؟ همون روزی که فراموشش کنم همون روزم بخشیده میشه. خب فراموشش کنید بابا.
لطفاً. تو به اسم ما دقت کردی الان؟ جایی که حمزه تموم میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تموم میشه از اونجا حمزه شروع میشه. بگیر بشین. اومدم ببینمت. فکر کن اومدم که بفهمم وقتی به خیانتکارا خیانت میشه قیافشون چه شکلیه. نه قصد دعوا کردن دارم،
نمیخوام توی گوشت سیلی بزنم. بگیر بشین. میخوام این دوتا دوست حرف بزنیم. برای سیلی اون روز عذر میخوام، چون بعدش فکر کردم دختری که با دست خودش باید اشکشو پاک کنه چه نیازی به سیلی داره دیگه. برای همین ببخشید. نه، خوب شد اومدین، وگرنه میخواستم یه روز بیام پیشتون، دستتون رو بگیرم و ببوسم و بگم برای سیلی ازتون ممنونم. کسی که 5 ماه تو رویا باشه مثل اینی که زنده نیست، یا شاید هم هوش از سرش رفته. اینجور موقع باید با سیلی بیدارش کرد. چیزی میل دارین؟ اینجا هم چایی هست هم قهوه. نه، هیچی، ممنون. پس برای چی اومدین؟ پرسیدنش خیلی جالب نیست، ولی بهمون نمیخورد همو ببینیم. حس کردم باید برای آخرین بار ببینمت، ازت عذرخواهی کنم، تو هم منو ببخشی، بعدش ازت بپرسم چی کار میتونم برات بکنم. به خدا بگین که منو ببخشه. اونو که میگم، شایدم قبلا گفتم، برای همینه که اومدم. بعد از این که رفتی دیوان بهم گفت که 5 ماه با شوهرم زندگی کردی. اون روزم دیدم داشت باهات عروسی میکرد، تو رو آورده بود گذاشته بود جای من. مجانی باهاش بودی نه؟ خیلی احمقی. من که زنشمم، حتی خودمم مجانی باهاش زندگی نکردم. ماهی 500,000 تا بهم میده. حتی 5 ماهی که آمریکا بودم هم این کارو کرد. برای همین نشستم فکر کردم. 5 ماه کامل براش مثل زنش پیشش زندگی کردی. در واقع جای منو گرفتی، هم سطح من، اما تو حقوق یکسانی نگرفتی. آقا دیوان، چکو بدین. $2,500,000 تاست، برابر با حقوق 5 ماهی که پیشش بودی. نه، پول نمیخوام. به اون شهی رحمت که نرسیدی. مرد که دستش پیش زنش رو بشه تازه عقلش سر جاش میاد. برای همین اونو نمیدم. اونم نمیخوام. پس پولو نگه دار. وقتی عاشق همچین مردی میشی، میدونم که آرزوت بیشتر از عشقه. خب به آرزوت برس، وگرنه یه تنبیهی میشی که بدون پول داغون میشی. اصلا قبل از اینکه تنبیه بشی میمیری. لطفاً زود نمیر. با دیدن تو خیلی از دخترها خیلی چیزا یاد میگیرن. شایدم دیگه به خاطر عذرخواهی از خدا مجبور نباشی منت بقیه رو بکشی.
دیگه هیچ وقت همو نمیبینی. خوشحال نشدی؟ پورتفولیوم توی 15 روز 50% بالا رفته، بعد تو اینجوری تو قیافه ای؟ من خیلی ثروتمند شدم. شک داری؟ بحث شک نیست سلمان جون. اون که ولم کرد و رفت از تو خیلی فقیر شد. اون فقر دیگه نمیذاره ثروتمند بشه. خواهش میکنم یه بار ببینش. روحام هم همینو بود. امروز سر صبحونه هم همین بحث بود. بچه هستی. برای همین نتونستم بهش بفهمونم که بدون محوش نمیتونم زنده باشم. الانم زنده نیست. وقتی ول کرد و رفت همون موقع مرد. همچین مرگیم اینطوری نیست که دکتر بیاد نبضتو بگیر و بفهمه که زنده نیست. حقیقتش هم اینه که من خیلی تو این دنیا نمیمونم. به خدا قسم من مردم. ولی الان یه ذره این حسو دارم که دوباره زنده شد. اگه زنده شدم بذار بمونم. وقتی ولم کرد و رفت من مردم. الانم که بیاد دیدنم دوباره میمیرم. پس ولش کن دیگه، بیخیال. عشق که مثل بورس نیست، یه بار که قیمتش افت کرد دیگه واسه همیشه افت میکنه. تموم. ناراحتی‌ها اذیت بشی نمیتونم تحمل کنم. بزرگترین ناراحتی من چیه؟ که من با تو عهد کردم. میتونی این ناراحتی ما از بین ببری؟ به به، چقدرم که وقت شناسی. وقت شناس چرا؟ میخوای از من مخفی کنی؟ چیو مخفی کنم؟ بگو بیاد بالا دیگه، ما این حرفا رو داشتیم. این حرفا؟ کیو بگم بیاد بالا؟ پایین کنار ماشینت وایساده منتظرته. بهش بگو از اینجا بره. میخواستم یکم کنار ماشینت وایسم. تصور کنم وقتی تو ماشین به این بزرگی میشینی چه شکلی میشی. ببینم چقدر پیشرفت کردی و من چقدر عقب افتادم. ولی آیشه منو دید. منو که دید رفت و نتونستم حرف بزنم. متاسفم. نتونستم بگم ببخشید برای اینکه بدون اجازه اومدم.
بابات حرف زدم. آهای بدجنس، میخواستی من با پدرت ازدواج کنم؟ خجالت نمیکشی؟ ببخشید. عذرخواهیم کرد. راستی ایشون نمیتونه ازدواج کنه. هر وقت مامانه ببخشه بعد ازدواج میکنه. خب اگه مامانتو ببخشه دیگه برای چی باید با یکی دیگه ازدواج کنه؟ شما متوجه نمیشین. میگه وقتی مامانتو فراموش کنم یعنی که اونو بخشیدمش. اون نمیتونه مامانمو فراموش کنه. شما با یکی دیگه ازدواج کنیم. خب تنها نشسته بود، منم گفتم ازش بپرسم. چرا؟ خب دانش آموزمه. یعنی همین یه دانش آموزو داری؟ چرا فقط حرف اونو میزنی؟ باشه اعتراف میکنم چون دوستش دارم. برو بابا. برو بابا دیگه چیه؟ تو باباشو هم دوست داری. یه چیزی درونت هست که داره تو رو سمت اون جذب میکنه. تو عقلت سر جاشه؟ در واقع تو داری الان قضیه دل و عقل ربط میدی. اشتباه میکنی. به نفعت نیست. شما؟ سلام عرض شد. سلام. بفرمایید. میدونید برای چی اومده؟ بفرمایید. اگه بشنوید ناراحت میشی. از کجا میدونید؟ برای اینکه اینطوری حس میکنی. اول میخواستم همین که دیدمتون بگم ولی نتونست. یعنی روم نشد. شما بگید. ناراحت شدم میگم ناراحت نشدم. گفتین که چای بیارن. خب کی میارن ها؟ بفرمایید جناب. چای حاضره. دیدم دارید یواشکی به حرفام گوش میدی. شما هم بشینید. جلوی شما صحبت میکنم. خب اومده بودم به هانیه بگم با هم ازدواج کنیم. یه لحظه ناراحت نشی. فقط اومدم بگم ولی نگفتم که. دم در که رسیدم نظرم عوض شد. حس کردم دارم از مهوش انتقام میگیرم. البته میخوام انتقام بگیرم. اینم میدونم که اگه خبر ازدواجمو بشنوه خیلی حرص میخوره. چون نتونست با دوست پسرش ازدواج کنه، برای همین خیلی حرص میخوره. از اون طرف پول دارم که شدم. دارید گوش میدید دیگه. برای همین نظرم عوض شد. حس کردم دارم ازتون استفاده میکنه. چی؟ یعنی فکر کردم اگه شما قبول کنید یعنی دارم برای انتقام گیری ازتون استفاده میکنم. ببخشید بلد نیستم خوب حرف بزنم. تو مدرسه هم برای لج در آوردن میگفتم اونی که برای شما خاطر است برای ما آرزو.
ممکنه اصرار کنه و من دوباره بیام. جلوی اون بهتون میگم با من ازدواج میکنی، شما هم میگید نه اصلا. اگه روحامم اصرار کرد نیادی اینجا این حرف رو بزنید. حالا اگرم اومدید ازم درخواست ازدواج نکنید، چون از کجا معلوم که قبول نکردم. الو چی؟ چه خبره اونجا؟ مامان روحام کوچولو اونجاست، حالش هم بده. مامانم زنده هم. جذابترین سریال های ترکی را با دوبله فارسی در تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.